سلام بچه‌ها، چطورید؟ خیلی خوش اومدید. بعد مدت‌ها فصلی که خیلی از انیمه بازان منتظرش بودن بالاخره اومد. پر از انیمه‌های جدید با هر نوع ژانری که فکرشو بکنید. من خودم برعکس پارسال که اکثر انیمه واقعا ناامید کننده بودن، انتظار واقعا بالایی از تابستون امسال دارم. از جمله فصل جدید انیمه‌های بزرگی که قرار تابستون امسال منتشر بشن و همینطور انیمه‌های جدیدی که مطمئنم از دیدن هیچ کدومشون پشیمون نمیشید. بریم سراغ انیمه روزی که هیکارو مرد. یکی از انیمه‌های مرموز و جدیدیه که بر اساس مانگای به همین اسم ساخته شده. مانگایی که توی مدت کوتاهی به خاطر فضای تاریک و داستان عجیب غریبش کلی سر صدا کرده. داستان از یه روستای کوچیک و دور افتاده شروع میشه. دو دوست صمیمی به اسم یوشیکی و هیکارو که از بچگی با هم بزرگ شده بودن، روزای آرومی رو کنار هم میگذروندن تا اینکه توی یه روز تابستونی هیکارو به طرز عجیبی ناپدید میشه. اما چند وقت بعد که هیکارو پیدا میشه، یوشیکی خیلی زود میفهمه که یه چیزی درست نیست. اون کسی که برگشته شاید هیکارو به نظر برسه، اما فرق کرده. یه جور حس عجیبی که فقط یوشیکی متوجه شده بود. و زمانی که این موضوع رو به زبون میاره، میفهمه هیکارو دیگه انسان نیست. اون تبدیل به یه موجود ناشناخته شده که خارج از درک انسانه. از این لحظه بعد اتفاقات عجیبی یکی یکی توی روستا شروع میشن، چیزایی که هیچ کس توضیحی براشون نداره. انگار که این روستا یه راز خیلی قدیمی و عجیبی تو خودش پنهون کرده که هیچ کس ازش خبر نداره. اگه دنبال یه داستان دارک و پر از راز و اتفاقات عجیب غریبی هستید، این انیمه رو از دست ندید که میتونه یکی از بهترینای امسال هم باشه. انیمه گاچیا کوتا، یه انیمه با حال هوای تاریک و یه دنیای کثیف. ترکیبی از انیمه درو و فضای خفن میدن ابیس. داستان توی شهری چند لایه و فاسد اتفاق میفته، جایی که ثروتمندا هرچی نظرشون به درد نخور باشه پرت میکنن تو چاله‌های بیپایانی به اسم ابیس، حتی آدما رو. رودو پسری که با پدرخوندش توی پایین‌ترین طبقه این شهر زندگی میکنه، تا اینکه یه روز میرسه خونه و میبینه پدرخوندش زخمی رو زمین افتاده. اما قبل اینکه اون چیزی بفهمه، مامورا میان و متهمش میکنن به قتل و بدون هیچ دفاعی پرتش میکنن توی ابیس. اما اون پایین با دنیای عجیب و پر از هیولایی ساخته شده از زباله و مردی مرموز به اسم انجین روبرو میشه و به پیشنهاد اون وارد یک گروه جنگجو به اسم کلینرها میشه که با این موجودات میجنگن. حالا رودو فقط یه هدف داره، برگرده بالا و انتقامشو از دنیایی بگیره که اونو مثل آشغال دور انداخت. این قصه پسری که از پایین ترین نقطه شروع میکنه و برای هدفش میجنگه. دیدنش رو از دست ندید که اینم میتونه جزو انیمه‌های جذاب امسال باشه. انیمه The Fragment Flower Blown with Dignity، یه انیمه عاشقانه متفاوت که داستان دو مدرسه روایت میکنه که هرچند کنار هم هستن، اما انگار تو دو دنیای کاملا جدا و متفاوت از هم قرار دارن. مدرسه کیوکو جایی که پر از نظم و ادب برای بچه پولداراست و مدرسه چیدوری که به شلوغی و بی‌نظمی معروفه. داستان حول محور پسر به اسم رینتارو از مدرسه چیدوری که به خاطر ظاهر خشنش همه ازش میترسن، اما خودش اهمیت نمیده و سعی میکنه از بقیه فاصله بگیره. یه روز رینتارو با دختری از مدرسه کیوکو آشنا میشه که نه تنها ازش نمیترسه، بلکه خیلی هم باهاش مهربون برخورد میکنه و شروع آشنایی این دوتا از اینجا شروع میشه. اما اطرافشون پر از نگاهی سنگین، مخالفت‌ها و قضاوت‌هاییه که نمیذارن اینا کنار هم باشن و براشون مشکلات زیادی درست میکنن. اگه طرفدار ژانر شوجو و داستان‌های عاشقانه پرماجرا هستی، این انیمه رو حتما ببین. انیمه بوسونی هاناتابا دختری با چهره ساده‌ای که به خاطر چهرهش بهش میگن زشت و همین باعث شده احساس تنهایی و بی‌ارزشی کنه. از طرد شدن از طرف همکلاسیاش تا رفتارهای منفی و تحقیرآمیز مردم. اما با اینکه هانا خودش رو فاقد زیبایی میدونه و فکر میکنه سهمی از عشق و احساسات رمانتیک نداره، هر روز صبح زود به مدرسه میرفت و از گل‌های مدرسه مراقبت میکرد. روزی به شوخی شاخ گل روی سرش میذاره و با اون ژست میگیره. تو همین بین یوسوکی اونوتو، پسر خوش قیافه و محبوب مدرسه، باهاش شروع میکنه به صحبت
این اتفاق باعث میشه هانا اعتماد به نفس پیدا کنه و تلاش کنه قدرت درونی و پذیرش خودش رو شروع کنه. این انیمه با حال هوای آرامش بخش و الهام بخشش میتونه بهترین انتخاب برای خودشناسی و پر از حس خوب باشه. پس اگر از انیمه عاشقانه و رمانتیک خوشتون میاد حتما اینو ببینید. انیمه توگن آنکی برگرفته یه داستان معروف قدیمی ژاپنی که حتی توی وان پیس و خیلی انیمه‌های دیگه ازش الهام گرفته شده. توی یه ویدیویی که من راجع به داستان‌ها و افسانه‌های اساطیری ژاپنی که انیمه ازشون الگو گرفتن داستان واقعیشو اونجا گفتم. این انیمه دقیقاً از همون داستان موموتارو الگو گرفته. دنیای این انیمه بین دو گروه تقسیم شده. یه گروه که خودشون رو نواده‌های موموتارو میدونن و یه گروه دیگه که قدرت‌های اونیا رو به ارث بردن و همیشه با هم در حال جنگن. این وسط یه پسر کله چق شیطون به اسم شیکی به همراه پدرش که خیلی دوستش داره و همیشه مراقبشه زندگی میکنه. اما یک روز یکی از این موموتاروها میاد و پدر شیکی رو میکشه، چون پدر اون یک موموتارو بوده و شیکی که خون اونیا تو رگاش بوده رو ازشون مخفی کرده. این حادثه باعث عصبانیت شدید شیکی میشه و نیروی وحشتناکی تو وجودش فوران میکنه، به طوری که همه چیزو به نابودی میکشونه. اما درست وقتی شرایط از کنترل خارج شده، مردی به اسم نایتو مادانو ظاهر میشه. نایتو معلمی از آکادمیه که مخصوص اونیا ساخته شده که نمیدونن چطور با قدرت و خون خودشون کنار بیان. اون شیکی رو به این آکادمی میبره تا بهش کمک کنه. این انیمه قطعاً میتونه یکی از جذاب‌ترین انیمه‌های امسال بشه. راستش منو خیلی یاد انیمه جنگیر آبی انداخت. امیدوارم داستانش هم مثل انیمه جنگیر آبی پایدار و با کیفیت باشه. انیمه شیطان کش که میدونم همه منتظرشیم. 27 تیر ماه اولین سینمایش قرار پخش بشه. حالا نمیدونم فقط رو سینما قرار اکران بشه یا همزمان توی پلتفرم‌های استریمی مثل کرانچی رول هم قرار پخش بشه. اگه فقط سینما باشه که کم کمش یه 2 ماهی هم باید صبر کنیم برای کیفیت خوبش. اما داستان، خب بعد از اون همه اتفاقات توی دهکده شمشیرسازا و تمرینات سختی که تانجیرو و بقیه شیطان کش انجام دادن، بالاخره وقتشه که بریم سراغ نابودی کامل شیاطین. و یه سوال بزرگ که خیلی از طرفدارا مدت‌ها ذهنشون رو درگیر کرده، تو اون نامه‌ای که برای زنیتسو فرستاده شده بود چی توش نوشته بود که دیگه اون چهره شاد زنیتسو رو ندیدیم؟ زنیتسو همیشه شخصیت پر انرژی و کمی ترسو داشت که با مهارت‌های خاص تو نبرتا نقش خیلی مهمی داشت. حالا بعد اتفاقات اخیر همه منتظرن ببینن سرنوشتش چی میشه و بالاخره تو این آرک قرار رازها درباره زنیتسو هم کاملا روشن میشه. فصل جدید انیمه قدیمی محبوب بانی گرل سنپای هم قرار 4 تیر ماه منتشر بشه که ادامه داستان ساکاتو و مای توی دوران دانشگاهه، ولی سندروم بلوغ هنوزم دست از سرش بر نداشته. این بار سرکله یه دختر مرموز با لباس سانتا قبل از کریسمس پیدا میشه و داستان این دوتا دوباره ادامه پیدا میکنه. این انیمه رو از دست ندید که یکی از انیمه‌های محبوب قدیمیه. بالاخره بعد 1 سال فصل دوم کایجو شماره 8 هم قرار 28 تیر ماه منتشر بشه. فصل قبلی دقیقاً تو اوج هیجان تموم شد، جایی که کافکا لو رفته بود و باید ثابت میکرد که هنوز میتونه توی نیروی دفاع بمونه و طرف انسان هاست. و کایجو شماره 9 هم شروع کرده بود به درست کردن کایجو و دردسرای بیشتر. من که خودم خیلی منتظر فصل جدیدشم. نظرتون راجع به انیمه چیه؟ حتما تو کامنت ها بهم بگید. انیمه معروف گرند بلو بعد از سالها انتظار بالاخره فصل دومش قرار 17 تیر پخش بشه. این انیمه یکی از بهترین کمدی‌های دنیای انیمه به حساب میاد که درباره غواصیه، اما بخش عمده از جذابیتش به خاطر شوخی‌ها، دیالوگای بامزه و لحظات کمدی نابشه که سطح طنزش رو کاملا در رده انیمه‌ای مثل گینتاما و گریت تیچر اوزاکو قرار داده. واقعا ارزش دیدن داره و بهتره از دستش ندید. انیمه دکتر استون بخش دوم فصل 4مش قرار سفر طولانی سنکو و تیمش رو به ما نشون بده. هدف اصلی این فصل نجات دادن آدما، بازسازی تمدن و علمه.
و تو این فصل میخوان جلوی سنگ شدن بیشتر آدما رو بگیرن و این مشکل بزرگ رو به پایان برسونن. دکتر استون واقعا انیمه‌ای که هیچ وقت دیدنش خسته نمیشن، چون همیشه ایده و داستانهای جدیدی داره که میتونیم تو انیمه‌اش ببینیم. 19 تیر ماه منتظر ادامه هیجان انگیز فصل 4 باشید. اگه فکر میکنی انیمه ساکاماتو فقط یه انیمه پر از اتفاقای روزمره و ساده‌ایه، باید بگم که اشتباه میکنی. توی فصل جدید این انیمه سازمان جهانی قاتلا تصمیم گرفته همه کسایی که از قانوناشون سرپیچی کردن رو حذف کنه و نفر اول لیست کسی نیست جز ساکاماتو. اما تهدید اصلی فقط این سازمان نیست. یک نفر از گذشته ساکاماتو برگشته، کسی که یک روزی بهترین دوستش بود و حالا بزرگترین دشمنشه. قاتلی کاریزماتیک که میخواد کل قوانین آدمکشی رو از بین ببره و کاری بکنه که دیگه آدمکشی بدون هیچ هدفی و فقط روی سرگرمی باشه. ساکاماتو هم به دنبال حفظ امنیت و آینده بدون خونریزی برای کسایی است که براش مهمه. خب بچه‌ها، به پایان ویدیو رسیدیم. خیلی ممنون که تا اینجا ما همراه بودید. حتما نظرتون رو بگید که کدوم انیمه از این لیست رو دنبال میکنید و کدوم رو از همه بیشتر دوست دارید و یا یه انیمه هست که به نظرتون تو ویدیو نداشتم، حتما بهم بگید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.